من نرگسم و اینجا کانال بوکورمه. اگه دوست دارین که به داستانهای کوتاه گوش بدین لطفا کانال منو سابسکرایب کنید و اونو به دوستاتونم معرفی کنید. جنگ، اثر لویجی پیراندلو. مسافرینی که روم را با قطار سری و سیر شبانه ترک کرده بودند مجبور شدند تا صبح در ایستگاه کوچک شهر فابریانو توقف کنند تا بتوانند سفرشان را توسط قطار محلی قدیمی که در سلمونا به مسیر اصلی میپیوست ادامه دهند. سپیده صبح به کوپه درجه 2 دودآلود و بو گرفته‌ای که 5 مسافرش قبلا شب را در آن سر کرده بودند، زن بسیار چاق و درشت اندامی وارد شد که لباس عزا به تن داشت و هیکلش تقریباً به بقچه بزرگی بیشکل میمانست. پشت سر زن شوهرش نفس نفس زنان و آه و ناله کنان وارد واگن شد. مرد اندام لاغر و ضعیفی داشت و صورتش همچون مردگان به سفیدی میزد و چشمهای ریز و روشنش نگاهی مضطرب و شرمزده داشت. پس از آنکه بالاخره جایی برای نشستن پیدا شد، مرد مؤدبانه از سایر مسافرینی که به همسرش کمک کرده و برایش جا باز کرده بودند تشکر کرد و سپس رو به زن کرد و در حالی که سعی داشت یقه کت او را پایین بکشد مؤدبانه پرسید: حالت خوب عزیزم؟ زن به جای پاسخ مجدداً یقه کتش را تا نزدیک چشمانش بالا زد و صورتش را پنهان کرد. مرد لبخند حزن‌آلودی بر لب آورد و لندید: چه دنیای زشت و کثیفی. سپس احساس کرد وظیفه دارد به مسافرین همراهش توضیح دهد که وضع همسر بیچاره‌اش بسیار ترحم‌انگیز است، چون جنگ داشت تنها پسرشان را از مادر دور می‌کرد. یک پسر 20 ساله. پسری که زن و شوهر تمامی عمرشان را وقف او کرده و حتی به خاطرش خانه و زندگیشان را در سلمونا رها کرده بودند تا همراه او به روم بروند. جایی که پسر باید به دانشگاه میرفت. بعد با اخذ این تضمین که حداقل تا 6 ماه به جبهه نرود اجازه داده بودند داوطلب شود و حالا ناگهانی تلگرافی از پسرشان رسیده بود حاکی از اینکه تا 3 روز دیگر عازم جبهه است و تقاضا کرده بود برای بدرقه‌اش به روم بیایند. زن که زیر کت بزرگش به خود میپیچید و گهگاه همچون حیوانی وحشی خوره میکشید، اطمینان داشت که توضیحات شوهرش حتی به اندازه سر سوزن حس همدردی این آدمها را بر نخواهد انگیخت که به احتمال قریب به یقین گرفتار همان بدبختی بودند که خودش دچارش بود. یکی از مسافران که با دقت و توجهی خاص به حرفهای شوهر گوش میداد گفت: شما باید شکرگزار خداوند باشین که پسرتون تازه داره به جبهه اعزام میشه. پسر من از همون روزای اول شروع جنگ به جبهه اعزام شد و تا حالا 2 بار با تن زخمی برگشته و دوباره به جبهه اعزام شده. مسافر دیگری درآمد که پس منو چی میگین؟ 2 پسرم و 3 خواهرزادم در جبهه‌ن. شوهر زن چاق جرأتی به خود داد و گفت: شاید اینطور باشه، ولی آخه ما همین یه پسر رو داریم. چه فرقی میکنه؟ شاید شما بتونید پسرتون رو با توجه و محبت زیاده از حد لوس بکنید، ولی نمیتونید اون رو بیشتر از بقیه بچه‌هاتون دوست داشته باشید. البته اگه بچه‌های دیگه‌ای داشته باشین. عشق پدری مثل نون نیست که بشه قطعه قطعه و بین بچه‌ها به سهم مساوی تقسیم کرد. پدر تمامی عشق پدرانش رو بی هیچ تبعیضی نثار تک تک بچه‌هاش میکنه. حالا چه یکی باشه چه 10 تا. و من اکنون اگر به خاطر 2 پسرم رنج میکشم، رنجم نصف به نصف نیست، بلکه 2 برابر است. شوهر زن با حالتی شرم زده آهی کشید و گفت: صحیحه. همونطور که میفرمایین، ولی تصور کنید، البته امیدوارم هرگز برای شما اتفاق نیفته. پدری 2 پسر در جبهه داره و یکی از اون 2 میمیره، ولی هنوز یکی دیگه براش مونده تا تسلی خاطرش باشه، در حالی که مسافر دیگری به میان صحبت مرد دوید و گفت: بله، پسری که براش باقی مونده تسلی خاطرش هست، ولی باید برای اون یکی که مرده زنده بمونه و رنج بکشه، در حالی که کسی که فقط یه پسر داشته، اگه این پسر بمیره پدرش هم میتونه بمیره و به اندوه و پریشانیش خاتمه بده.
کدام یک از این دو مورد بدتره؟ متوجه نیستین که مورد من میتونه به مراتب بدتر از مال شما باشه؟ مسافر دیگر، مردی چاق با صورت سرخگون و چشمان خاکستری کمرنگ خون گرفته، صحبت آن یکی را قطع کرد و گفت: چرنده. مرد نفس نفس میزد. از چشمان پف کرده و برآمده‌اش گویی خشونت یک نیروی حیاتی غیر قابل کنترل درونی که بدن ضعیفش به زحمت قادر بود آن را در خود مهار کند، به بیرون می‌جهید. مرد که سعی می‌کرد با دست دهانش را که 2 دندان پیشین آن افتاده بود بپوشاند، دوباره تکرار کرد: چرنده. مزخرفه. مگه ما برای نفع شخصیمونه که بچه دار میشیم؟ سایر مسافران با آزردگی به او خیره شدند. مسافری که پسرش از روز اول شروع جنگ به جبهه اعزام شده بود آهی کشید و گفت: حق با شماست. بچه‌های ما متعلق به ما نیستن، متعلق به میهنن. مسافر چاق با لحن تند بلافاصله درآمد که اینم حرف مفته. مگه موقعی که داریم بچه درست میکنیم به میهن فکر میکنیم؟ پسرای ما به دنیا میان. خب، برای اینکه باید به دنیا بیان. موقعی هم که به دنیا اومدن، با به دنیا اومدنشون جون پدر و مادرشون رو میگیرن. حقیقت قضیه اینه. ما متعلق به اونهاییم، ولی اونها هیچ وقت متعلق به ما نیستن. وقتی هم که 20 سالشون میشه، دقیقاً همونی میشن که ما در 20 سالگی بودیم. ما هم پدر و مادر داشتیم، ولی در این حال خیلی چیزای دیگه هم بود. دخترها، سیگار، اوهام، احلام، پیوندای تازه و البته میهن که به ندایش موقعی که 20 سالمون میشد باید پاسخ میدادیم. حتی اگه پدر و مادرمون مخالف چنین پاسخی بودن. و حالا در سنی که ما هستیم، عشقمون به میهن البته هنوز قویه، ولی عشقمون به بچه‌هامون قوی تره. ببینم، آیا کسی بین ما هست که اگه میتونست جای پسرش بره به جبهه با خوشحالی هرچه تمام‌تر این کارو نکنه؟ سکوت عمیقی بر فضای کوپه حاکم شد و همگان به نشانه تایید سرشان را تکان دادند. مرد چاق ادامه داد: پس چرا باید احساسات بچه‌هامون رو اون موقع که 20 سالشون میشه در نظر نگیریم؟ آیا این طبیعی نیست که اونها در این سن عشق به کشورشون رو، البته من دارم درباره پسرای معقول و سربراه حرف میزنم، خیلی بیشتر از عشق به ما مورد توجه قرار بدن؟ آیا طبیعی نیست که اگه اونها گذشته از همه چیز ما رو پسرهای پیری بدونن که دیگه از کار افتادیم و باید در خونه بمونیم؟ اگه وجود میهن یک ضرورت طبیعیه، عین نون که باید بخوریم تا از گرسنگی نمیریم، پس یه کسی باید بره ازش دفاع کنه دیگه. و این پسرای ما هستن که وقتی 20 سالشون میشه میرن تا این وظیفه رو انجام بدن. و هیچ احتیاجی هم به شیون و زاری ما ندارن، چون اگه بمیرن با هیجان و شور و شادی میمیرن. البته ما داریم درباره پسرای معقول و سر به راه حرف میزنیم. حالا اگه کسی جوان و خوشحال بمیره بیان که پا به وادی کثیف زندگی گذاشته باشه، وادی که پر از بیزاری و حقارت و تلخی و سرخوردگیه، دیگه چه چیزی بیشتر از این میتونیم براش آرزو کنیم؟ همه باید گریه‌زاری رو بس کنن، همه باید بخندن یا حداقل خدا رو شکر کنن، همونطور که من شکر میکنم. چون پسرم قبل از اینکه بمیره پیامی برام فرستاده و گفته از اینکه تونسته اونطور که همیشه آرزوشو داشته عمرشو به بهترین نحوی که میتونسته به پایان برسونه، بسیار راضی و خوشحاله. این از دلیل اینکه همونطور که داریم میبینین من حتی لباس عزا هم به تن نکردم. مرد کت پوست گوزنش را که رنگ روشنی داشت تکانی داد تا نشان دیگران داده باشد و لب فوقانی کبود شدهش روی دندانهای پیشین افتادهش لرزید. چشمانش نم گرفت و بی حرکت ماند و لحظه‌ای بعد صحبتهایش را با خنده تیزی که به راحتی میشد آن را با حقحق گریه اشتباه گرفت به پایان برد. همه مسافران تصدیق کنان گفتند: کاملا صحیحه. کاملا صحیحه. زن چاق که در گوشه‌ای خودش را همچون بقچه‌ای توی کتش پیچانده و نشسته بود داشت گوش میداد. در 3 ماه گذشته همه تلاشش را کرده بود تا در حرفهای شوهرش و دوستان و اطرافیانش کلماتی را بیابد تا تسلایی بر اندوه عمیقش باشد. چیزی که نشانش بدهد چگونه یک مادر باید از خودش بگذرد. فرزندش را نه فقط به سوی خطرات احتمالی که به سوی مرگ بفرستد. ولی بین همه حرفایی که اطرافیانش زده بودند حتی یک کلمه تسلی بخش هم نیافته بود و اندوهش از این که میدید هیچ کس نیست تا در احساساتش شریک شود دم به دم فزونی میگرفت. ولی حالا از حرفای این مسافر شگفت زده و تقریباً شوکه شده و به صورتی ناگهانی به این باور رسیده بود که این دیگران نبودند که غلط فکر میکردند
و نمیتوانستند درکش کنند، بلکه این خود او بوده که نمیتوانسته خودش را به سطح آن پدران و مادرانی ارتقا دهد که از خودشان میگذشتند و نه فقط هنگام اعزام فرزندانشان که حتی در مرگ آنها نیز اشک نمیریختند. زن سرش را بالا گرفت و بدنش را از محل نشستنش به جلو خم کرد تا بهتر بتواند با تمام وجود به جزئیات صحبت‌های مرد چاق درباره نحوه به خاک افتادن پسر قهرمانش که با شادی تمام و بی هیچ تأسفی در راه شاه و میهن جان باخته بود گوش بدهند. به نظرش آمد پا به دنیایی گذاشته که هرگز حتی در خواب هم نمیتوانسته تصورش را بکند. دنیایی که تاکنون کاملاً برایش ناشناخته بود. از شنیدن اینکه تمامی مسافران به آن پدر شجاع که این چنین خویشتن‌دارانه با خبر مرگ فرزندش روبرو شده و اینطور صبورانه از مرگش صحبت می‌کند تبریک می‌گفتند، احساس شعف کرد. ولی ناگهان درست انگار از آن همه مطلبی که مرد گفته بود چیزی نشنیده و نفهمیده باشد و تو گویی تقریباً همان لحظه از خواب و رویا برخاسته و پا به عالم بیداری گذاشته است. رو به پیرمرد کرد و گفت: ببینم حالا راستی پسر شما مرده؟ همه مسافران به زن خیره شدند. پیرمرد نیز به نوبه خود برگشت تا زن را بنگرد و با چشمان ترس زده، وادریده، سرخ شده و نمناکش عمیقاً به زن خیره شد و برای لحظاتی کوتاه همه تلاشش را به کار برد تا پاسخی به او بدهد. ولی زبان در دهانش خشکید و همانطور صم بکم به زن خیره ماند. گویی ناگهان و در همان لحظه از سؤال احمقانه و بی ربط زن بالاخره پی برده بود که پسرش واقعاً مرده و برای ابد ترکش کرده است. برای ابد. عضلات صورت مرد منقبض و چهرهش به نحو وحشتناکی کج و کوله شد و به رعشه افتاد. سپس با شتاب زدگی دستمالی از جیب بیرون آورد و در مقابل بهت و حیرت مسافران، حقحق جگرخراش، جانگداز و غیر قابل کنترلی را سر داد.